بازی فوریدی استرالیا شدند و آمادگی خود را با این بازی حساس خیلی و خیلی پرقوت هم کردند. باور داریم که امروز فوتبالبازان کشورمون زیر راهبری گوران استوانویچ مربی سربستانی در مقابل تیمور شرقی نتیجه خوب به دست می آورد. بازی اخیر دسته یکچین تیمور شرقی در همین میدان صورت می گیرد و اگر با موقع دسته تیمور شرقی توجه کنیم آنها تنها 3 امتیاز دارند بعد از 4 دوره رقابت ها، یعنی این بازی اونقدر اهمیتی کلان هم ندارد. حالا توجه میکنیم که چگونه حمله ادامه میکنند. امیربек جورابویف پس با پرویزجان عمربایف ارسالی تو با جریمه‌گاه دسته تیمور و گل. دقیقه 22 رقابت و این شروانی محبت‌چاف بود دوستان عزیز که خیلی و خیلی خوب و عالی با سر توپ را به درون دروازه دسته تیمور شرقی روان میکند. 1-0 فوتبالبازان ما در دقیقه 22 به پیش میبرند با بازیگزاری امیربek جورابویف، پرویزجان عمربایف و ضربه دقیق شروانی محبت‌چاف. توجه میکنیم به این حالت خیلی پرتابی عالی انجام داده می شود و محبت‌چاف خیلی جهشی بلند داشت در مقابل محافظتگری دسته تیمور شرقی و حساب 1-0 می شود. برتری فوتبالبازان ما خیلی عالی هنرنمایی کرد شروانی محبت‌چاف و من گفتم که در مقابل مالدیو دو گل دسته ما که توسط شروانی محبت‌چاف زده شد، تیم ما 3 امتیاز به دست آورد. از اون هم پیشتر مقابل مالدیو در تاجیکستان هم او گل زده بود. مر افغانستان و پاکستان از ادامه مبارزه بی‌نصیب ماندند. حالا امکانیت نوبتی برای فوتبالبازان ما، احسان و گل 2-0 و اینجا فوتبالبازان تیم ما از یک اشتباه بازیگران دسته تیمور شرقی استفاده میکنند و حساب را 2-0 مینمایند. دقیقه 24 رقابت پس گل‌آوری رستم ساییروف و ضربه دقیق احسان پنجشنبه حساب 2-0 و همین گونه حالت مهم بود برای فوتبالبازان تیم ملی کشورمون. بیا توجه میکنیم از مرکز چگونه اشتباه کردن بازیگران تیمور شرقی و ساییروف توپ را با احسان پنجشنبه ارسال کرد و با همین نتیجه بازی 2-0 شد. هموار کردند قطر بود، کویت بود، ژاپن، کره شمالی، کره جنوبی، چین، عمان، قرقیزستان، ایران، ازبکستان، عراق، اندونزیا، اردن، عربستان سعودی، امارات، بحرین، استرالیا، فلسطین. حالا این امکانیت باز هم برای فوتبالبازان دسته ما. رستم ساییروف ضربه و گل حساب 3-0 دوستان عزیز. محبت‌چاف بسیار امکانیتی خوب و باز هم دوبل در اجرای بازیگری رقم 15 دسته یکچین فوتبال کشورمون شروانی محبت‌چاف. اینک دو بازی پای هم می شود که این بازیگری بسیار محوری تیم ملی فوتبال کشورمون با دروازه حریفان 2 گل میزند. 3-0 در دقیقه 44 رقابت دسته ما پیشرفت می شود و این واقعا هم خوب است. پس احسان پنجشنبه رستم ساییروف 2 پاس گل‌آور در اجرای رستم ساییروف در بازی امروزه. تماشاگران عزیز بسیار یک بازیگزاری همدیگر فهمی خوبی فوتبالبازان کشورمان است. 3-0 احتم نظرف به میدان میآید تحت رقم 19 و معلوم است که او تبریز اسلاموف را عوض میکند. این تغییرات آخرین در حیاتی دسته ما است. حساب 3-0 با فایده دسته یکچین تاجیکستان است. حالا در قسم دوم امکان داریم که باز شماره گل ها را زیاد کنیم. خب نظرف به جای کی به میدان آمد؟ شاید به جای تبریز اسلاموف باشد در دقیقه باقی مانده. احتم نظرف از همه بازیگری با تجربه ترین در حیاتی دسته یکچین فوتبال کشورمان است. 2 بازی دیگر نمیرسد که احتم نظرف 100مین بازی را در تیم ملی انجام دهد. حالا امکانیت برای فوتبالبازان ما پس انجام شود ضربه و گل 4-0 دقیقه 82 رقابت. محمد جان رحیموف مؤلف گل می شود دوستان عزیز. در همین وضعیت و کاپیتان اساسی تیم ملی احتم نظرف با میدان آمد. پس رو کی انجام داد؟ شاید احتم نظرف انجام داد. او با جای تبریز اسلاموف با میدان آمده است. با جای کدام فوتبالباز؟ فکر میکنم با جای امیربek جورابویف شد. بله پس احتم نظرف دوستان عزیز و حساب 4-0 می شود. پس آخرین به احتم نظرف و ضربه البته نه چندان قوی ولی با یک تکنیک که از جانب محمد جان رحیموف اجرا شد. حالا احتم نظرف پس به کنار چپ باز یک امکانیت دیگر برای فوتبالبازان ما. شریدین بابویف ضربه و گل
حساب 5-0 مؤلف گل شریدین بابایف می شود. مدت‌های خیلی زیاد بود که شریدین بابایف در حیط تیم ملی گل نمیزد و اینک این فوتبالبازی اساسی تیم ملی کشورمون بازیگری البته از ذخیره به میدان آمد، توانست حالا گل پنجمی دسته یکچین فوتبال کشورمون رو با دروازه دسته تیمور روان کند. پس از جانب محمد جان رحیموف و بابایف توانست موفق شود. محمد جان رحیموف هم بعدی به میدان آمدنش یک پاس گل‌آور یک گل زد و این نتیجه خوب است برای این فوتبال باز. بازیگری دسته استقلال پاس میدهد، فوتبالبازی دسته روشن گل میزند. اصلا محمد جان رحیموف قبلا در حیط دسته روشن هم بازی میکرد، ولی زمانی که در حیط دسته روشن بود او به تیم ملی دعوت نمیشد. تبریز اسلاموف توپ رو گرفت، امیربک جورابایف پاس بسیار خوب، شهرام سمیف امکانیت نوبتی و اینجا ضربه احتم نظرف بود به نظرم. حالا شاید در تیم ملی اولین بار می شود که کاپیتان اساسی دسته منتخب ما احتم نظرف با حیث حمایتگر نو با حیث بازیگری پلی میکر هنرنمایی کرده ایستاده است و آمدنی او هم به این موقع بسیار خوب است، چون که پاس گل‌آور انجام داد. پس به کنار چپ ثانیه های به شمار امکانیتی به یک حمله دیگر رفتن هست. اینجا محمد جان رحیموف پاس نداد وگرنه بسیار امکانیت خوب هم بود. خب صدای اشتراکی داوری استرالیایی است. انجام بازی دور پنجم رقابت‌های انتخابی جام آسیا 2027 درک می‌دهد تیم منتخب فوتبال کشورمون در سفر با حساب بزرگ 5-0 در مقابل تیمور شرقی غلبه به دست می‌آورد با 2 گل زده شیروانی امامچویف، گل‌های احسان پنجشنبه، محمد جان رحیموف و شریدین بابایف و موقع خود را اکنون در صدر اول جدول گروه ا مستحکم میکند با 13 امتیاز. امیدوار میشویم که ماه مارس در آخرین بازی مقابل فیلیپین فوتبالبازان ما با هدف اساسی خود نایل میشوند و راه خود را به جام آسیا هموار مینمایند که سال 2027 در عربستان سعودی برگزار میشود. با این امید ما گزارش مستقیم خود را به انجام میرسانیم. با شما بودم بابا خالمرزاده که این بازی را شریک کردم. صحتمند و پیروز باشید و این غلبه مهم تیم ملی فوتبال کشورمون با تمام طرفداران فوتبال تاجیکستان فرخنده بود. درد پای، میان، موشک و روماتیسم شما را ناراحت می کند. نایت تاکس شما را از درد موشک، استخوان و میان آزاد می کند. نایت تاکس درد شما را دواست.